سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با قسمت 34م از فصل 67م برنامه چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. بله تعجب کردین؟ تعجب نداره، درست شنیدین. قسمت 34م از فصل 67م. میدونم منتظر قسمت دوم از فصل جدید بودین، اما واقعیت اینه که این برنامه در آینده ضبط شده. این برنامه رو ما از 50-60 سال بعد به زمان حال فرستادیم به کمک فیزیک کوانتوم. به هر حال ما سرمنشأ این علم هستیم، ولی خب بیشتر نمیتونم توضیح بدم. از علم‌های مثل علم کوانتوم که علم خیلی خیلی جدید است، هنوز تو عرصه زندگی مردم و نظامیین وارد نشده است، از اون زمان ازش برخوردار بودم. وقتی که ما از این پشتوانه علمی برخوردار هستیم، حتما سرمنشأ در علم کوانتوم الان هستیم، ولی خود نمیشه اینا اعلام کنیم. سرمنشأ؟ حالا شاید سر منشأ نباشیم، ولی قطعا ته مخرج هستیم دیگه، توی همه چی. چون تو در آوردن هر چیزی ما تخصص داریم. ولی همین که دستاوردهای کوانتومیتون رو اعلام نمی‌کنین خیلی خوبه. معلومه تجربتون زیاد شده، چون اون سری که دستاوردهای کروناییتون رو اعلام کردین، اما آنتن رادیویی که با چسب 1 2 3 چسبوندین به در قابلمه، اسمش هم گذاشته بودید کرونایا، اون کل جهان روده بر شده بودن خنده. دستاوردهای کوانتومیتون رو اگر بخواید علنی کنید که خطر جرخوردگی بین‌المللی وجود داره. وقتی که ما از این پشتوانه علمی برخوردار هستیم، حتما سرمنشأ در علم کوانتوم الان هستیم، ولی خود نمیشه اینا اعلام کنیم. البته ما در کنار علم کوانتوم در علم طب سنتی هم حرف که نه، ولی شعر برای سرودن زیاد داریم. روغن بادام شیرین به علاوه عسل 5 به 2 شبیه قاشق مرب‌بخاری بخورن. برای رفع یبوست و یا شربت انجیر 5 تا انجیر خیس بکنن و به آخر وقت بعد از 4 ساعت مل بکنن. این میتونه درمان خیلی مناسب برای یبوست باشه. این درمان یبوسته؟ خب چرا خودت یکمشو قبل برنامه مصرف نکردی با اون طرز حرف زدنت که هر کی ندونه فکر میکنه 3 ساله نریدی؟ بفرمایید که در مورد سرطان مغز استخوان و خون چی کار باید بکنیم؟ 2 واحد عسل، 2 واحد عرق نعنا، 1 واحد سرکه، انجیر روزی 7 تا، بادام روزی 7 تا، سیاه‌دانه و عسل کوبیده مخلوط کرده. هر 6 ساعت 1 قاشق مرب‌بخاری. هر 6 ساعت بخورین رو. عسل و سرکه و عرق نعنا با سیاه‌دانه واسه درمان سرطان خون و سرطان مغز و استخوان خوبه؟ بعید بدونم این نسخه هم عین قبلی میخوره یبوست رو درمان کنه. یعنی 1 قاشق از این ترکیب هر کی بخوره چنان بیرون روی بگیره که قشنگ تا 1 ماه باید تو توالت زندگی کنه. البته طبیبان حاذق ما برای اونم درمان دارن. اسهال مزمن، دلپیچه‌های شدید. داروش چیه؟ 3 چیز. یکی سنجد یا پودر سنجد، دوم عناب، سوم پودر هسته انار، 4م چوب پنبه. اصل کاری رو نگفتین جناب پروفسور. چوب پنبه برای موارد حاد خیلی به کار میاد. قشنگ با مانع فیزیکی جلوی فوران رو میگیره. از پودر هسته انار هم بهتره. کاش در کتب درسی اون شعر 100 دانه یاقوت رو هم عوض کنن به 100 دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب بخور تا دسته. اینجوری دانش آموزان نسبت به طب سنتی مشتاق‌تر هم میشن. واکسن که همه امروزه مشتاق به استفاده از این واکسن هستن، واکسن برکت. بله مردم خیلی مشتاقن. اصلا این نونوایی صف اصلا واسه برکت. 2 تایی، 3 تایی، 4 تایی. صف تکی کنجیجیشو که دیگه اصلا نگو نپرس. خودتون ببینید عکسشو دیگه. البته اگه میبینید کسی توی عکس نیست و صف تولید عمومی 13 بدر شلوغ‌تره به خاطر اینکه مشتاقان واکسن برکت
مشتاق سفر به ارمنستان هم هستن، رفتن اونجا برکت بزنن. به هر حال موفقیت‌های برکت بین‌المللیه. واکسن برکت که از جمله واکسن‌های بسیار موفق نه تنها در کشور بلکه در دنیا هست. البته موفق در این دنیا نه ها، در اون دنیا. احتمالاً منظور جناب وزیر این بوده، یعنی تعداد کسایی که واکسن برکت زدن بعد کرونا گرفتن فوت شدن رفتن اون دنیا رو شمردن که به این نتیجه رسیدن. به هر حال واکسن کرونا ساختن با دیگی که توش سمنو میپزن و دمپای ابری و کفش کتونی خداییش کار خیلی سختیه. یعنی ساندویچی داشته باشی این وضعیت بهداشتیش باشه، مأمور بهداشت میاد درجا پلم میکنه مغازه رو. تو اون شرایط باید خیلی کار درست باشه بتونی واکسن بسازی، یعنی باید خدای واکسن باشی. خدای واکسن تو دنیا کیه؟ بیل گیتس این کرونا رو اصلا ایجاد کرد برای واکسنش که با واکسنش 15% مردم دنیا رو کم کنه. بیل چی؟ بیل گیتس؟ تو اسم یارو رو نتونستی یاد بگیری اون وقت هدفش رو تشخیص دادی؟ بعدم اون جمعیت کیا رو میخواد کم بکنه؟ اینا رو؟ ببینید دوستان، این قاشق مال دهن مردمه. من این قاشق مال دهن مردم میذارم اینجا. ببینید مال قاشق مال مردم دهن. مومن شفاست. تو این مسیر خبری از میکروب و بیماری هیچی نیست. بله واقعا هدف بیل گیتس اگه امثال این بابا باشه که نیازی به واکسن نداره واسه کشتنشون. کرونا هم نباشه این خودش ترتیب خودشو میده با این سطح رعایت بهداشت. حالا 100% نه ولی به احتمال 93% میده. امریکایی‌ها، انگلیسی‌ها، دیگران، خود محققین، اون مجموعه‌های مختلف علمی رسیده الان تراز مقبولیت واکسن برکت به 93-94%. خب این یعنی چی؟ این یعنی تو دنیا بی‌نظیره. 93% بیشتره بابا، تراز مقبولیتش بالای 100%. منتها اگه نزنی. خداییش برکت خیلی واکسن خوبیه، هر کی نزده راضی بوده. من دیدم کسی رو که نزدن برکت رو تجربه کرده و راضی بوده. من دیدم افرادی که هر دو رو تجربه کردن. تفریح برای ترکیه، در ترکیه لذت بخشتر، مفرحتر از تفریح در عراق. والله نه. آره یا نه؟ نه. اون دیگه بستگی داره البته طرف هدفش از تفریح چی بوده باشه. فقط طرف مطمئن بردنش عراق، تایلند نبوده؟ چون بعضی سفرهای عراق از 100 تا سفر تایلند توپ و شیطون بلاتره ها. از حالا قول 40 هم از شما بگیریم دیگه، دوباره سفر 40 با هم بریم انشالله. یعنی فکر میکنم روز میلاد امام رضا علیه السلام که از عیدیامون از آقای امام رضا همین باشه دیگه، که قشنگ 40 توپ یه 40 شیطون بلا بریم و کیف کنیم. 40 توپ شیطون بلا. وقتی خانومی رو میذاری جلوی دوربین که رو سر یه گلگلی رنگ روشن پوشیده، همین میشه دیگه. مهمون شیرین برنامه هم انان از کف میده اینجوری. اون مدیرای قدیمی سازمان یه چیزی میدونستن که میگفتن خانم‌ها فقط رنگای تیره بپوشن دیگه. پوشش و لباس که ما خانم‌ها 3 تا رنگو بیشتر اجازه نداشتیم بپوشیم. یعنی ما توسی، مشکی و قهوه‌ای اجازه داشتیم. در اون سریال‌های پاورچین، نقطه‌چین. بله پاورچین و نقطه‌چین هم فکر کنم هم توش. به نظر من که همون 3 رنگ هم نباید میذاشتن بپوشین. مشکی که معروفه به این که رنگ عشق و مثل رنگ چشای مهربون پس تحریک کننده است. توسی رو هم که همه میشناسین دیگه، چه جور آلتی، ببخشید آدمیه، مخصوصا سعیدشون. میمونه یه قهوه‌ای که اونم واسه مسئولین تحریک کننده است. زیاد ببیننش ممکنه روده هاشون تحریک شه. بهترین رنگ بیرنگیه واسه خانم‌ها. یادم که سر لباس‌ها خیلی تاکید داشتن که اولا که گشاد باشه و رنگی نباشه یا گیریم. مثلا یادمه که ما یه دونه فون داشتیم که حتی روی رنگ لب و روی موجه ها هم زده میشد واسه اینکه اصلا آرایش که اصلا نمی‌کرد. نه اصلا آقا جان به هیچ وجه نه، همه یه رنگ لب طبیعی بابا میگرفتن. خیلی کار درستی میکردن. همین که نمیگفتن کارتون یخچال تنتون بکنید، روشن فکری و انعطاف مسئولان عزیزو نشون میده. بعدش همین حرفا مال قبله. الان دیگه خدا رو شکر مسئولان ما خیلی عوض شدن، عین طالبان. دیگه به خانم‌ها اجازه میدن هر چی که دوست دارن بپوشن، ولی خب اونا خودشون موقع پخش کم رنگش میکنن. در قسمت 30 برنامه همرفیق آرایش چهره مهمانان برنامه سانسور شد، اما نکته بحث برانگیز در این قسمت همرفیق تغییر رنگ کلی آن بود که با قسمت‌های پیشین تفاوت داشت. رنگ برنامه از رنگ اصلی به رنگ مایل به سیاه و سفید تغییر کرده بود. نه اینم خوب نیست، من راضی نیستم. مایل به سیاه و سفید کمه، به من باشه میگم کامل سیاه و سفید، عین فیلم‌های قدیمی چارلی چاپلین اینجوری.
بفرما. این شد یک برنامه متعارف و استاندارد. فقط اگه بتونن این روش رو بسط بدن به همه فیلم‌ها و سریال‌ها و تاک شوها عالیه. فقط میمونه میزانسن. واسه اونم فقط طراح صحنه باید حواسش باشه که هیچ دو نفری با هم روی هیچ چیز دو نفره‌ای قرار نگیرن. خانوم و آقا کنار هم روی یک مبل دو نفره اجازه نداشتیم بشینیم، یعنی حتما باید 2 تا مبل کنار هم بود و اینا جدا جدا روی اون مبلا میشستن که حتما وسطش یه دسته داشته باشه، اگر 2 نفر با هم روی یه مبل نمیتونستن بشینن. دسته؟ وسطش دسته داشته باشه؟ عجیبه که اون سانسورچی آلت مغز به ذهنش نرسیده وجود دسته اون وسط خودش قباحت داره و میتونه تحریک آمیز باشه. من امیدوارم این رئیس جدید صدا و سیما صدای منو که به جایی نمیرسه بشنوه و یه فکری به حال مبلای دسته‌دار فیلم‌ها و سریال‌های تلویزیونی بکنه. برای ادای حق مردم در امانتی که به دست ما سپردن باید صدا و سیما رسانه کسانی باشه که صدایی ندارن، صداشون به جایی نمیرسه. دیگه از این بیشتر؟ الانم بالا تلویزیون هر وقت ما روشن می‌کنیم می‌بینیم یا داره از شرایط بد سیاسی و اقتصادی کشور انتقاد می‌کنه یا صدای اعتراضات و مطالبات و خواسته‌های به حق مردم بیچاره و مستضعفه. البته نه مردم ایران. بحران سوخت تازه ترین بحرانی است که گریبانگیر انگلیسی ها شده است. فقط در یک هفته اخیر به علت بالا رفتن بهای انرژی، کمبود راننده تانکر و آنچه بی برنامگی دولت توصیف شده، 9 شرکت انرژی در این کشور ورشکست شدند. بیشتر پمپ بنزین ها خالی است و صف‌های خودروهای در انتظار سوخت کیلومتری شده است. بابا سوخت دیگه بحران داره. بزنید 1500 تاشونو بکشین، بعدم یه گزارش پخش کنید از یک راننده تاکسی بریتانیایی که سیسمونی نوش به دست اغتشاشگران آتیش گرفته و تقاضا داره یک دست و یک پای معترضان رو قطع کنن. اینجوری قطعاً قضیه جمع میشه. نشدم چند نفرشون رو اعدام کنین جمع میشه. مدیریت بحران بلد نیستینا. بزنید صیانتشون کنید دیگه. عناب استانی نماینده مجلسی که سیلی زدنش به صورت یک سرباز راهبر برایش دردسرساز شده بود، به عضویت کمیته فضای مجازی منصوب شد. بله دیگه، خاله الکسیز عضو کمیته عفاف و حجاب می‌کردن معقول‌تر بود. یعنی کسی که فیلم چک زدنش به یه سرباز تو فضای مجازی پخش شده آبروش رفته رو کردن مسئول رسیدگی به فضای مجازی. اصلا سرورهای اینستاگرام و واتساپ از شنیدن این خبر پشمشون ریخت. 6 ساعت از بیخ قطع شده بودن هفته پیش. عرضه نگهداری از سرور که نداره این مارک زاکربرگ. باید مدیریت فیسبوک هم بدن دست رئیس جمهور ما، خودش بیاد بشینه پشت سرورها. مردمن اینا عزیز خدا هستن، چرا با مردم اینجوری میکنید؟ من از این بعد باید خودم پشت فرمون بشینم ها. من این دفعه یک کار بکنم خودم پشت فرمون بشینم. چی میگی؟ چرا فیلم هندی بازی در میاری تا میبینی دوربین روشنه؟ مگه میشه راننده بزنه بغل تو بشینی پشت فرمون بای بای کنی با مردم تو خیابون؟ مگه اتوبوس ترمینال جنوبه؟ چی میگی الکی؟ چی کار کنه راننده الان؟ اگه وایسه که مردم از شدت شیرینی و محبوبیت میریزن سرت آنگوزمانت میکنن، آروم آروم هم بره جلو که شما ناراحت میشی. نکنه میخوای خیلی زود تند سریع انقلابی زیرشون بگیری رد شه بره روشون تا مردم احساس آرامش کنن. داره آروم آروم میره جلو دیگه. شلوغش کردی خودم میشینم. اصلا مگه تو گواهینامه داری؟ چه جوری آیین‌نامه رو که خوندن و نوشتن لازم داره قبول شدی؟ اصلا بزن کنار بابا، خودم میشینم بلد نیستی هیچ کدومتون. سلام، احوال شما؟ حال شما؟ خیلی خوش آمدین. خیلی خوشحالم از زیارتتون. به همچنین. چه خوب که ما رو مبل یه نفریم. تو مبل 2 نفره هم دیگه از این به بعد استفاده نکنید. شما متوجه شدین مثلا؟ نه خب زشته واقعا، درست نیست. 2 نفره چی اصلا اسمش تحریک آمیزه. 2 نفر آدم غریبه میشینن رو مبل 2 نفره دیگه، خب میبینن که مبل هست و فضا هست و اینا، خب خیلی اصلا فساد از همین مبل 2 نفره شده. اینجوریه که ترویج پیدا میکنه. اصلا این کلمه 2 نفره واقعا زشته. به خدا. به نظرم باید حذفش کرد. یا گروهی یا تک نفره. بله. خب چیز میزان نظرشون چیه؟ نظر اونا از همه مهمتره به نظر من. چون اصلا اونا صاحبان اصلی این برنامه هستن. دقیقاً. بزرگان ما هستن. بله، تصمیم گیرندگان ما هستن. این هفته ببینیم بچه‌ها چیکار کردن.
چیز میزا چیز میزا خب ارتباط تلفنی داریم با جناب آقای گویا مدیریت محترم کارگروه حمایت از کالاهای داخلی. جناب مهندس، برای حمایت از لوازم خانگی داخلی چه چه تدبیری در دست دارید؟ بله، از این پس تصمیم گرفتیم ورود هر گونه لوازم خانگی خارجی رو به کشور ممنوع کنیم. امیدواریم که با اجرایی شدن این طرح حمایت از کالای ایرانی در بین همه ما افزایش پیدا کنه. ما طرح‌های بسیار متنوعی برای فروش کردن این محصولات داریم که مردم عزیز میتونن با مراجعه به نمایندگی ها از این خدمات استفاده کنند. یه ماشین لباسشویی میخواستم. اتوماتیک یا دستی؟ اتومات. چند کیلویی باشه؟ 8 کیلویی. خب رنگش؟ سفید. خب ثبت نام شما برای خرید ماشین لباسشویی تمام اتومات ایرانشور تکمیل شد. لطفاً مبلغ 15 میلیون به صورت علل حساب واریز کنید. موعد تحویل 6 ماه معادل 180 روز کاریه. آقا این ماشین لباسشویی ما رو نمیخواید تحویل بدید؟ 6 ماه تأخیر کردید. بوی جنازه گرفته لباسای من. متاسفانه به علت تحریم‌های ظالمانه و کمبود قطار. یعنی چه 6 ماه دارید همین حرفا رو میزنید؟ موقع پول گرفتن تحریم نبودید؟ خب من الان مشکلتون رو حل میکنم. چی بود کالای شما؟ ماشین لباسشویی اتومات 8 کیلویی سفید. خب بفرمایید. این چیه؟ متاسفانه ماشین لباسشویی اتومات 8 کیلویی سفید به علت تحریم‌ها فعلا تولید نمیشه. به جاش معادل پولتون 2 تا ماشین ظرفشویی دستی 8 نفره قرمز به شما تعلق گرفته. ولی خانم خداییش خیلی هم بد نیست. خوبیش اینه باهاش هم ظرف میشه شست هم لباس. یه جورایی 2 در 1. آره بابا، به جاش از محصولات داخلی حمایت کردیم. خداییش ایمنیش هم خوبه. آره واقعا. اون دکمه آب گرم کن رو بزن لطفا، دستم یخ کرد. وطنم این شکوه پا بر جا چیز میز چیز میزا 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 چیز میزا. داریم استعداد؟ خیلی. من که خیلی زیاد استعداد دارم شخصا. تو هم که اصلا منم که استعدادی. چشمه استعدادم همینجوری قل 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 قل. نه ولی واقعا استعدادها کم لطفاً 1-2 تا متاسفانه به دلیل وقت. آره واقعا 2 تا بیشتر وقت نداریم. ولی بهترینن. واقعا عالی هستن. واقعا دمتون گرم. ببینیم چیکار کردن بچه‌ها. اون درخت سربلند پر غرور که سرش داره به خورشید میرسه، منم اون درخت تنز برده به تبر که واسه پرنده ها دلوا پس منم اینا رو دعوت کن مهمون برنامه. همون دیگه از لول استعداد گذشته. بچه‌ها اصلا من از این به بعد تصمیم گرفتم استعدادها رو هم اگر میشه دعوت کنیم رو برنامه. حالا اگه میتونن. اگه نمیتونن که اگر دوست دارن نشون داده بشه صورتشون، شاید بتونیم در آینده اسکایپی باشون مصاحبه بکنیم. هنوز البته مطمئن نیستیم ولی واقعا ممنون ازتون. کلیپاتون رو به هر حال بفرستید به کانال سوژه یاب در تلگرام. رسیدیم به بخش جذاب و باحال و پرطرفدار برنامه. هنوز یه هفته نشده از بخشای دیگه برنامه بیشتر طرفدار داره. بخش مسابقه. همه میخوان شرکت کنن، همه میخوان چه جوری شرکت کنن. کلی آدم به من زنگ زده بود که مهناز افشار مسیج زده بود میگفتش که مسابقه خیلی پیچیده است. خب مهناز جون باید خودت بیای شرکت کنی. مهناز جان کجاش پیچیده است؟ 9 تا شماره است. یه شماره رو انتخاب میکنی مثلا میذاری کنار میگی مال من.
بعد شماره‌های دیگه رو باز می‌کنید تا ببینید کجاش پیچیده. بذار مهناز خودت این مسابقه رو نگاه کنین بچه‌ها. این یکی رو نگاه کنید. اجازه میدین من برم. تو که می‌خوای بری الان اجرا کنی، بذار حرفاشو من بزنم دیگه. اگه موافقی. لباس باید عوض کنم. خب برو تو لباس عوض کن، من توضیح میدم. بچه‌ها ببینید این مسابقه خیلی باحال، نگاه کنید. بابا این سینا اینقدر حرف زد نذاش من کت شلوارمو عوض کنم دیگه. ببخشید دیگه، یه وقتی عوض میکنم یه وقتی عوض نمیکنم. به هر حال رسیدیم به قسمت مسابقه هیجان انگیز این هفته، مسابقه جعبه شانس که هر هفته شما بیننده ها میتونین تو این مسابقه شرکت کنین، شانستون رو امتحان کنین و مطمئنم که شانس همراهتونه. بیننده عزیز برنامه صدای ما رو میشنوی؟ سلام. سلام عزیزم، خودتو معرفی کن. خوب شما. سامان از گیلان. سامان از گیلان. نصف جمعیت اینجا گیلانیه. تیجان قربان، من خودمم نصفم گیلانیه، نصف بنده و اینا. آی بابا یه چیزی بیاین براش دیگه. و نفشه گل بیرون ببخشید لا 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 لا. بسه چه خبره بابا؟ چه خجالت داشتین، واقعا زشته اینجا مسابقه ده. قربونت برم سامان جان. این جواب به افتخار تو ما اصلا ببین هیجان آوردی. این شمالی بودنت بالا میسه آخه قربونت برم عزیزم. این جعبه های پشت سر منو که میبینی درست؟ جان بله. خب از 1 تا 9 ما شماره داریم. مبالغی هم از 1000 تومان تا 7 میلیون تومان برای شما گذاشتیم که امیدواریم بیشترین که 7 میلیون 1000 تومان ببریم. نه دیگه تو باید بیشتر، تو گیلانی هستی، تو خوش شانسی. من میدونم تو خوش شانسی. الان اول به من بگو که کدوم از این شماره ها رو دوست داری برات نگه داریم؟ با کدومش فکر میکنی بیشتر شانس میاری؟ از یک شماره 3. شماره 3 خیلی خوب. شماره 3 رو ما برای تو نگه میداریم. این مال تو. بعداً سعی میکنیم از چنگت دراریم البته، ولی نه بستگی به خودت داره. خب حالا 3 شماره دیگه هم انتخاب کن، دونه دونه باز کنیم. شماره اول تو بگو. 4. شماره 4 خیلی خوب. شماره 4 ببینیم داخلش چیه. 700,000 تومان. 700,000 تومان اب نداره ها. بد نیست باریکلا. آره 7 میلیون خوبه که نبود واقعا. خب شماره بعدی 7. شماره 7 ببین همه اتفاقا 7 رو نگه می‌دارن ولی تو 7 اصلا نمیخوای. آفرین. 3 میلیون. حالا خیلی مونده. آقا امیدتو از دست ند. تا 7 میلیون آره ما داریم. ما 7 میلیون داریم، هیچ غمی نداره. 1000 تومانی رو برات نگه داشتیم یواشک. امیدوارم تو جعبت نباشه. بگو یه شماره دیگه. شماره 9. شماره 9 رو باز کنیم ببینیم پشتش چیه. 300,000 تومان. آفرین نه خیلی خوبه باریکلا. ببین الان 3 تا شماره برات باز شده. 700,000، 3 میلیون و 300,000. میخوام ازت الان جعبه خودتو بخرم. 100,000 تومان حاضری بفروشی جعبتو به من؟ با توجه به اینکه 100,000 تومان خیلی کمه. نه اون 1000 کمه. بچه‌ها میگن نفروش. تو چی میگی؟ 1000 تومان بهتره. 1000 تومان همون بهش 1000 تومان خوبه. خیلی خوب ولش کن میگذریم. 4 تا دیگه جعبه باید پس باز کنی. اولیش خب کدوم شماره رو انتخاب میکنی؟ ببین الان 1000 تومان، 30,000 تومان، 70,000 تومان، 100,000 تومان، 1 میلیون تومان و 7 میلیون تومان باقی مونده. 4 تا اولی میخوام بسوزونم. 4 تای اولی رو از نه دیگه باید تو شماره انتخاب کنی. بستگی به این داره که پشت شماره هایی که انتخاب میکنی چه. بازی اصلا این بازی شانسیه یا همینجوری من با سواز کنم نمیشه. اولی 1000. 5 خیلی خوب. 5 برای 70,000 تا به افتخارش. باریکلا خوش آمد. آفرین سامان. بعدیش 6. خب ببینیم پشت 6 چه رقمی خوابیده، چه مبلغی. 1 میلیون. خب بازم خوبه. یکی دیگه 2. امیدوارم که 7 میلیون نباشه پشتش. 2 رو لطفاً. 100,000 تومان. آفرین. یکی دیگه یه دونه دیگه انتخاب کن بین 1 یا 8.
1000 تومان، 30000 تومان و 7 میلیون تومان مونده. بین جعبه 1 و 8 کدوم انتخاب میکنی؟ 8 خطرناکه، همون 8. 8 خطرناکه. خیلی خب 8 رو برات باز میکنیم ببینیم چیه پشتش. امیدوارم خطرناک نباشه. وای آفرین. خیلی خب الان من میخوام دیگه ببین بین 1000 تومان یعنی کمترین مبلغ و بیشترین مبلغ مونده. 1000 تومان و 7 میلیون تومان. خیلی سخت شد. به نظر تو ما میخوایم الان دیگه جعبه رو ازت بخریم به مبلغ 1 میلیون. 1 میلیون میفروشی؟ نه همون 1000 تومان. خیلی خب پس اگه نمیفروشی یا اول یا آخر مطمئنی؟ آره مطمئنم. میگه یا اول یا آخر. باریکلا خوشم اومد. یا همه چی یا هیچی. خوشم اومد. آره. اصلا ما گیلانی اینجوری میگی با کله اصلا میپاریم دو هم. بالا میستر بازم ختم بود. یکو پس باز کنیم ببینیم چیه. ای وای. یکو براش باز کنید. یکو برای سامان. پس موندیم با اون 1000 تومانی که می‌خواستی. اینقدر گفتی. سرم لطفاً باز کنید. بله با 1000 تومانی که خودت دلت می‌خواست. به هر حال برنده چون اون رقمی رو بردی که تو دلت می‌خواست. افتخاره. خیلی ممنون سامان جان. نحوه دریافت جایزه رو جزء فرمان بدید. هزینه کارت به کارتش بیشتر میشه که ولش کنید. کارت به کارتش بیشتر میشه دقیقاً. خیلی خوب. خیلی ممنون ازت. لطفاً برای دیگران عزیزان بیننده اگر میخواید تو مسابقه شرکت بکنید به لینکی که ما توی استوریامون میذاریم ثبت نام کنین اسمتون رو یا کامنت بذارین آخر برنامه توی اون پستایی که میذاریم تا ما باهاتون تماس بگیریم. قربون همگی. آماده ای شدی؟ آماده چی؟ هیچی دیگه باید جمع کنی دیگه. الان آره دیگه یه کار جدید واسط پیدا کردم. تو به خدا. آره. راست میگی؟ مهمون امشب یکی از بانوان خانم‌های کارآفرین کار درست ماست. دیگه قراره بعد از مصاحبه تو هم بدم کار منو بیافرینه. آره یه کاری برات بیافرینه و که دیگه آره دیگه. یعنی از دست آره دیگه همین دیگه. آرامشی به هر حال برگرد به استودیو. اما بریم سراغ مهمون امشب. پریا قریشی. من خودم گفتم توپ می‌زدم دیگه وسط. شنیدم گفتی ببرمش از همین الان میبرمش. بنویسم. نه بابا ما بدون شادی اصلا کارمون پیش نمیره. دیدم چه اذیتت میکنه. چه خبر پریا جون؟ خوبی؟ خیلی خوب. این پریای عزیز دل 6-7 سال پیش هم مهمون ما بود ولی از 6-7 سال پیش تا الان تنها تغییری که کرده اینه که هیچ تکون نخورده. هیچ تغییری نکرده. جوان‌تر هم شده. ماشاءالله بگو. بذار تخته. کاش اینجوری بود سینا جون. نه هست این واقعیته. به نظر حداقل اینجوری به نظر میاد. دیگه چی میشه گفت؟ اثر این همه میکاپ اینا. نه اوضاع کرونا چه کرد با کارهای شما و کارآفرینیاتون؟ خیلی اتفاقای جالب افتاد. جالب یا بد یا خوب؟ هم خیلی بد هم خیلی خوب به خاطر اینکه وقتی که توی بحرانای اینجوری قرار میگیری باید سریع یه جوری باید عوض کنی تمام سیستمی دایرکشنی که داری میری رو و بتونی یه جوری باشی که با زمان بری جلو. ما یه سری کار کردیم که خیلی کمک کرد و بیشتر میتونستیم توی اون بحرانی که همه چی لاکداون بود و همه مشکل داشتن دایرکشن بیزنس رو یه ذره عوض کردیم و باعث شد که بیشتر حتی میتونم بگم خیلی بیشتر هم کار کردیم. سختی کارت در همین دوران چیا بود و کدومشو تونستی راحت‌تر باش کنار بیای کدومشو هنوز نتونستی باش کنار بیای؟
سختی که خیلی زیاده. سختی که از زمانی که تصمیم میگیری به قول خودت کارآفرین رو داشته باشی، حالا فارسی بد میشه، انترپرنور باشی، خیلی سختیاش بیشتر از ریوارداشه و خیلی فقط اون قسمت خوب قضیه رو میبینن، بعد میگن که خوش به حالش. این کلمه خوش به حالش رو زیاد میشنوی، ولی نمیدونن که چقدر ما شبای بیخوابیایی که میگذرونی و همش سعی میکنی تا جایی ممکن کارتو جلو ببری و با اتفاقاتی که میفته توی بیزینست، اگه میخوای بیزینست رو بزرگتر کنی، گلوبال کنی، کاری بود که از 5-6 سال پیش که با هم بودیم تا الان این اتفاق افتاده. خب خیلی شبای بیخوابی، مو سفید شدن ها. تو چه زمینه هایی مثلا الان شغل من چی میشه؟ یعنی من بس خودم بیشتر دارم میپرسم چه زمینه هایی شما بیا همین کارا دست شما. آره نه، ما که از استارتی که زدیم از 5 سال پیش یه سرویسی بود که میخواستیم کمک کنیم و یه گپی توی زمینی یه خلایی رو دیدیم که خواستیم که به قول معروف این بیزنسی که راه انداختیم کمک کنیم به خانومایی که به قول معروف خیلی بیزی بودن یا مادرایی که خیلی سرشون شلوغ بود، که بتونیم بیشتر این حس بهتری رو بهشون بدیم. اصلا از استارت جرنی من، این داستان من همیشه این بودش که خواستم زنها توی دنیا به هر نحوی که شده زندگی بهتر و راحت‌تری داشته باشن. حالا میخواد از کارهای زیبایی باشه، میخواد توی قسمت‌های مختلف کاریشون باشه و این زمانی که برد برای من این 5-6 سال. البته این 5-6 سال هم فقط نبود، حالا این 5-6 سال روی یکی از کار، ولی من یادمه که از سالیان پیش مثلا تو حتی توی ایران هم یکی از برندهای معروف اسکاندیناوی رو برای اولین بار وارد ایران کرده بودیم. مال فکر کنم مال 15-16 شاید بیشتر. درسته. من 8-9 سالم بود رفتم نروژ و بعد از چندین سال بعد برگشتم ایران به خاطر اینکه دوست داشتم که برندهای واقعی رو وارد کشور خودم یا اصلا به کل میدل ایست، خاورمیانه، یعنی در دسترس مردم بذارم. و اینکه آره ما یه برند بزرگ اسکاندیناوی بود که وارد ایرانش کردیم و چه چالنجایی رو من فکر کنم بگو اینا رو بگو. ایناش باحاله. همین یه دختر ایرانی که سالها ایران زندگی نکرده بوده و توی مثلا یه کشور اروپایی زندگی کرده، آره که همه چی رو اصول، اصلا یعنی خیلی تو یکی از محصولات اینا رو برداشتی برد از اینجا بگو. چشتون روز بعد نه ولی موقعی که من این کار کردم در اصل جزو اولین برند هایی بود که اولین فلگشیپ استورش رو، نمیدونم فلگشیپ استور به فارسی چی میشه، نمایندگی اصلی رو وارد تهران کردم. ولی خب از روز اول خیلی برام سخت بود به خاطر اینکه انواع اقسام رولز های مختلف، یعنی باید طبق قوانین های مختلفی، محدودیت ها و قوانین دست و پاگیر. آره خیلی داشتیم، خیلی سخت. چی شد که چون میدونم که بعد از اون دیگه اون برند ادامه پیدا نکرد حضورش در ایران، و چی شد که اومد بیرون؟ یکی از دلایلش این بود که درست خورد به همین بحرانی که همه چی خیلی سخت‌تر شد در ایران و اینکه خب من کارم همیشه این بود که دوست داشتم خودم رو محدود کنم به یه جا و یه سرزمین، ولی دوست داشتم بیشتر گسترده کنم کارم و اینکه از طرف خود برند باید جاهای دیگه ای رو افتتاح میکردم. تصمیم گرفتم که این نمایندگی رو واگذار کنم به یه کامپنی دیگه ای که داشتش مالتی برندهای مختلف رو داشت که دیگه یه قسمتی از اون رو گذاشتیم و در ایران شروع کرد به خیلی کوچیک‌تر کار کردن، ادامه دادن. خب این از این شادی جان. تازه اینا خوباشه. اگه داری میری الان بده اینجا خوش نمیگذره بهت مثل اینجا. بیا اینجا بچه‌ها مثلا آهنگ مورد علاقت رو بزنن و برقصی و بخون. اینجوری نیست. نه اونجوری. حالا یه سر بریم به اتاق فرمان تا اینا تکلیفش ما به توافق برسیم، ببینیم شادی رو بفرستیم بره یا نگرش داریم. نه میاد با من. بخوای نخوای میاد.
ما لیوانمون خالیه به دلیل کرونا، ما لیوانا رو پر آب نمی‌کنیم. آب رو جور دیگه مثلا بطری بچه‌ها از اون پشت میارن برای مهمون اگر آب احتیاج داشتیم که فکر نمی‌کنم الان نه اوکی الان فعلا اوکی. خب شما تو بعد جان همون بفهمید خط کاریشون رو عوض کردن. آره دقیقاً چیکار کردن دقیقاً بعد از اینکه نمیدونم از کار لباس یا وارد کردن یک برند معروف لباس به کشور یه دفعه 180 درجه موقعیت کاری و شرایط کاری رو عوض کرد و رفت وارد دیجیتال و دنیای اپلیکیشن و وبسایت و آنلاین شد. چجوری؟ واقعا همینو بگو. اصلا چه ربطی داشتن این دوتا به هم؟ ببین همیشه میگن زمان، دوباره برمیگردیم به موقعیت و زمان که هر زمانی یه چیزی رو باید نسبت بهش، یعنی اون گپی رو که تو همون زمان میبینی، اگه اون فرصتی رو که میبینی رو همیشه من میبینم مثل یه قطاری میمونه که داره میره و تو باید بپری روی این قطاره و باهاش بری. اگه بمونی یعنی هم جا میمونی، همین که خیلی اتفاقای دیگه میفته و تو هی باید دنبالش بدوی. یکی از دلایلی که همیشه سعی میکردم تو این قطاره باشم این بود که همیشه سعی میکردم دنبال پرابلمایی که توی دنیا هستن، یعنی اتفاقاتی که هستن رو بتونم برم و اینو یه جوری کمک کنم که این حل بشه. این پرابلم حالا میتونه تو هر زمینه‌ای باشه. دلیلی که وارد حالا خیلی فاست فوروردش کردیم که وارد تکنولوژی شدیم این بودش که خب یه سرویسی بود که برای هیر استایلیستا، میکاپ آرتیستا اینا بود و اینکه من می‌خواستیم این مسئله رو گستردش کنم، می‌خواستم استایلیستا بیشتر بشه، می‌خواستیم تکنولوژی بالاتر بره. و بذار من یه توضیح کلی بدم برای مخاطب. یه مثلا شما اوبر رو شنیدین دیگه، حالا اسنپ یا تپسی یا یکی دو مدل دیگه هست که شما نگاه میکنی ببینید چه مثلا یک ماشین خالی اطراف تو کجاست، همون رو بوک میکنی میاد دنبالت. همین این در رابطه با موه. میخوای موهاتو درست کنی بری مهمونی نگاه میکنی ببینید چه آرایشگری دور و اطراف تو آزاده، بوکش میکنی که اتفاقا با اوبر هم قرارداد داشتین. خیلی جالبه که صحبت اوبر رو کردی. اولین کامپنی بودیم که در دنیا در سال 2018 اینتگریت کردیم تو سیستم اوبر و باهاشون روی صحنه رفتیم، امضا کردیم و این برای ما یه اتفاق خیلی بزرگی بود و اینکه تو دنیا با بزرگترین برندها مثل لوریال، USA، 5 تا کشور رفتیم، خیلی مسئله رو گستردش کردیم. ولی حالا از همه اینا گذشته، همونطور که صحبت کردی گفتی راجع به چالنج‌ها صحبت کنیم، یکی از چیزایی که خیلی دلم میخواد صحبت کنم همینه که با همه این بزرگ شدن‌ها یک عالمه مشکل میاد باهاش که آدم اونجاست که یاد میگیره که چجوری باید سعی کنه خودش رو وقف بده. همین که میگی وارد دنیای تکنولوژی شدم از یه زن خیلی سخت بود، به خاطر اینکه دنیای تکنولوژی بیشتر در دست آقایون هستش و اینکه اگه به عنوان یه زن واردش بشی همیشه یه سری دیوارها و سدهایی هستش که حالا تو خیلی نمیدونی، هنوز خیلی چیزه و این داستانا رو من باید باهاشون خیلی دست و پنجه نرم میکنم، چون صحبت دیگه یک کشور نبود، صحبت گلوبالی بود. City of Love. Today I'm going to show you how BGX brings Paris's most luxurious salon directly to your door. All you have to do is download the app, and thanks to our partnership with Uber, they will bring your favorite salon stylist to your door. And of course, BGX also delivers your favorite professional salon products. You have to try this. It's the best. Directly to you in less than 30 minutes. جدا از این کار تو یه کار دیگه ای رو هم باز دوباره برای خانم ها انجام دادی که یک کلاب خیلی نزدیکه به قلب من. هزینه‌های من هی داره میره بالاتر. این قسمت خیلی دوست دارم. اینا رو این که اصلا همش بهتره. با تمام این بدبختی‌ها، با تمام اتفاقاتی که افتاد و نمیشه گفت اسمش بدبختی، میشه گفت اسمش حالا سختی، درسته؟ چالش. حالا میخوام همه کلمه‌ها رو فارسی کنم خراب میشه. تمام زنهای دیگه ای رو تو کل دنیا داریم صحبت میکنیم، اصلا ربطی به اینکه اگه مال خاورمیانه باشی کم بیشتره یا کمتره نداره. من تو کل دنیا میتونم اینو صحبت کنم که تو هر زمینه‌ای متاسفانه خانم‌ها وقتی میخوان از اون
باکسه بیان بیرونتر، همیشه میخوان دوباره برشون گردونن تو همون چکشی هست که همیشه وجود تو همه فیلدا. میخوای وکیل باشی، دکتر باشی، تو شغلای ما باشی، تو هر زمینه که فکرشو کنی همیشه یه سری استپایی هست که باید بیشتر بذاری بری جلو و سخته، واقعا سخته. من اصلا آدمی نیستم که بگم مثلا بر علیه آقایان و اینا، اصلا اتفاقا به نظرم این دوتا باید کنار هم باشه که بتونه درست ببره همه چی جلو. و اتفاقا جا داره یه چیزی بگم، همین آقایی که اینجا میبینین چون من دوستی دارم با ایشون و خوب بیرون از این مسئله میشناسمشون، یکی از آقایانه که بسیار بسیار به خانوما این راهو میده که بتونن موفق تر بشن، میتونن از پلتفرمی که دارن میتونن یعنی استفاده کنن، بزرگتر شن. خود من الان اینجا نشستم، شما البته من شاید خیلی ندونم که یک از چیزایی هستی که خیلی خانوما رو کمک میکنی توی لطف داری عزیزم، یعنی واقعا. ولی نگفتی اون قسمت چی بود؟ کدوم قسمت؟ گفتی قسمتی که من دوست دارم. حرف رفت جای دیگه. از تمام سختی‌ها و تمام اتفاقاتی که افتاد و تو این زمان با آدمایی که آشنا شدم من فهمیدم که چقدر این یه خانوما به همین اتفاقشون داره میفته. یه پلتفرمی رو، یه کلابی رو درست کردیم که این داستان جهانیه که بتونیم یه سپورت سیستمی باشیم پشت تمام خانومای موفق دنیا که بتونن حالا نه فقط از طریق کاری، ولی یکی از چیزای مهمی که هر فاوندری، هر کسی که کارآفرین هستش، این تو وقتی که سختی‌ها که میافته توش که دیگه نمیتونی بری جلو، اینجا رو اول باید درست کنی، مغز رو درست کنی و این قسمت کار خیلی مهمه. پس از طریق mental health یعنی از طریق سلامت روان و از طریق سپورت های مختلف که میتونه از لحاظ legal advice مثلا کمک های حقوقی و حالا به مشاوره حقوقی، مشاوره روانی، مشاوره های مختلف رو شما تو این کلاب به خانم ها ارائه و کانکتشون میکنیم با کسای دیگه که تو هر فیلدی، مثلا من تو این زمینه از اتفاقاتی که برام افتاده و کانکشنی که دیگه دارم به شما میتونم این کمک رو بکنم که تو راهت رو آسان‌تر بری جلو. و این مسئله چیزی هستش که الان خیلی خیلی روش داریم کار میکنیم، هنوز لانچ نشده ولی به امید خدا میخوایم یه کار بزرگ دیگه داشته دمت گرم. ولی خب ببینیم تو میدونم اهل چالش و مسابقه از اینا هم هست که خودشو شده تیکه و پاره بکنه و تو رو بکشه ببره. بکشه دیگه منظورت. آره. بازی این هفته رو ببینیم که با مهمون چی انتخاب کردن بچه. زود باش، توضیحات بده زود. فریا جان این دوئل رو شما ببر که من بتونی از اینجا رها کنی. عزیزان دوستان عزیز که شده من باید این کارو بکنم، نمیشه. این بسیار بسیار بازی حساسیه. سلاحتون رو انتخاب کنید. کدوم قاشق رو می‌خواید؟ سلاح خطرناک. قاشق رو می‌ذارین در دهان گذاشته. بله. و این اسمارتیز رو می‌ریزید توی. هر کی زودتر اینو پر کرد برنده است. خدا دست داده بهم. نه. برای مواقعی که دست بنده. سختی دوست داری؟ آره به خاطر سختیه. حاضرید بچه‌ها؟ حاضریم. خب 3 با تشویق اساسی ها، یعنی من آها خوب شد. خب سینا باریکلا مریم خالی داره میبره. آفرین سینا. متخلف
خدایی کمردرد، فک درد، دندون درد، من پام درد گرفت. ولی خدای مهمون متقلبی هستی شما. آره نمیشه. یعنی من بردم دیگه 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 دیگه این واقعا 22 تا بیشتره. شما بردی سینا جان. شما زحمت حالا بذار این دفعه حس کنه که برده. شادی رو نگه داشتم بچه. شادی رو میبره. سر شادی بود؟ تقلبایی که این خب کرد. بابا میگفتی دیگه تو بردی. پاشو بریم. دمتون گرم. خب این هفته مهمون ویژه داریم. مهمون برای اجراها؟ بله چه عالی. برای اجرا مهمون ویژه داریم، اومده فقط واسه ما اجرا کنه، این رو حال به ما بده بره. دمش گرم. خیلی ممنون. پیمان سلیمی. پاک شد از ذهنم اون همه خاطره، حاصل جمعمون رو کاغذ باطل. این همه سرد و گرم چیزی یادم نداد، از همه دلخور از خودم در فرار. وای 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 از اون حرفات که عشق داد برباد. وای از این قصه داغمون ته دفتر رسید، ارزششو نداشت این همه موی سفید. بازی برده رو سر یک اشتباه باختم و روح من هنوزم در عذاب. وای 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 از اون حرفات که عشق داد برباد. وای از این وای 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 از این سرما که یخزده قلبم توی سینه. حیف ما بود که تو این راه حتی یه روز خوش نبینی. از بخت بد و پیچ این راه یه شبم کنار هم نشینی. پاک شد از ذهن من اون همه خاطر، حاصل جمعمون منهای فاصله. اون همه سرد و گرم چیزی یادم نداد، از همه دلخور از خودم در فرار. وای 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 از اون حرفات که عشق داد برباد. وای از این وای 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 از این سرما که یخزده قلبم توی سینه. وای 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 از اون حرفات که عشق داد برباد. وای از این وای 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 از اون سرما که یخزده قلبم توی سینه. پاک شد از ذهن من. من پیمانو خیلی حال میکنم باهاش. خیلی واقعا خیلی صدای قشنگی داره. خیلی صداش قشنگه. خب دوستان عزیز دیگه ای هم که صدای قشنگی دارن میتونن در بخش انتهایی برنامه ما اجرا کنن آثار هنری خودشون رو برای علاقه‌مندان و دوستداران. استعدادها میتونن کاراشون رو بیان اینجا اجرا کنن. این فرصت، این استیج برای این عزیزانه. خداحافظی کنیم دیگه خداحافظی کنیم. بله نحوه شرکت در مسابقه هم که دیگه میدونن دیگه. این عکسی رو که من و شادی آخر برنامه از برنامه امشب میذاریم و نظرتون رو راجبش
راجع برنامه نه راجع به عکس اعلام بفرمایید و ما خودمون دیگه انتخاب میکنیم. فرم ثبت نام هم که هر هفته ما استوری میکنیم. این استوری رو اگر دنبال بکنید فرم ثبت نام میبینید، میرید سریع ثبت نام و تموم. هفته بعد شرکت میکنید تو مسابقه. تموم شد. شرکت در مسابقه حالا اون به کنار. برنامه رو هم به صورت آنلاین میخواین تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام، تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب بنده، کانال تلگرام بنده، پیج شما رو گفتم دیگه ها؟ نگفتی ولی حالا این پیج شادی اینو بگید، پیج منم نمیخواد بگید. این پیج شادی بسه؟ بله بسه. شبتون بخیر.